سلام دوستان، خوش اومدید به یه ویدیو جدید. در خدمتتونیم با آموزش خرید جن از معتبرترین سایت ایران با کد تخفیف 10% موجی موج. برای خرید ما میخوام از سایت موجی موج که معتبرترین سایت ایران با 8 سال سابقه کاری و سریعترین زمان سفارش شما رو انجام میدن در خدمتتون هستیم. قبلش میگم با کد تخفیف موجی موج میخوام خرید کنید که 10% تخفیف روی کل سفارشات میگیریم. این کد تخفیف 10%، محدودیت سفارش و مبلغ نداره و کاملا معتبره. تاریخ انقضا هم نداره، برای همه قابل استفاده هستش. حتما از کد تخفیف موجی موج که توی این سایت نوشته شده به این صورت وارد کنید و 10% تخفیف ویژه از سایت موجی جم دریافت. خب بریم برای خرید. اطلاعات توی گوگل کروم خود یا حالا فایرفاکس یا سایت های دیگه یه مرورگر فرقی نمیکنه، موجی جم را سرچ میکنیم. موجی جم اولین سایت رو کلیک می‌کنیم. روی یه قسمت هست نوشته این صفحه براتون باز شه، محصولات بازی‌های موبایلی. مثلا الان ما چی می‌خوایم خرید کنیم؟ مثلا بریم روی فری فایر، خرید رو می‌زنیم، کلیک می‌کنیم و جیم فری فایر مشاهده بسته ها رو می‌زنیم. الان مثلا ما می‌خوایم بسته 2380 جیمی رو خرید کنیم برای فری فایر. این بسته با اطلاعات خرید این بسته رو می‌زنیم، کلیک می‌کنیم روی خرید بسته و حالا میاد پایین صفحه. ببینید شما از قبل یه بسته 2180 جیمی هم هشته بودم تو سبد خرید، الان دو تا هستش. بچه‌ها تکرار می‌کنم، برای خرید حتما از کد تخفیف موج موج استفاده کنید. این قسمت که نوشته شده کد تخفیف، کلیک می‌کنید، کد تخفیف نوشته، صفحه کلید انگلیسی می‌کنید و موج رو وارد می‌کنید. اعمال کد تخفیف رو می‌زنید. ببینید الان مثلا بسته این دو تا بسته 2180 جیمی مبلغش 1,978,000 تومان اینجا نوشته شده مبلغ کل. اعمال کد تخفیف رو می‌زنید، ببینید با این کد تخفیف موج موج چقدر تخفیف می‌گیره. بله، از 1,978,000 تومان شد 1,879,000 تومان. با این کد تخفیف موج موج ما تونستیم تقریبا 100,000 تومان تخفیف بگیریم و حتما استفاده کنید که قیمت کمتری پرداخت بخواید بکنید و براتون به صرفه در بیاره. پرداخت سفارش رو میزنید، یه صفحه جدید براتون باز شه که تو این صفحه اطلاعات رو از شما میخواد. نام و نام خانواده دیگه اینا مشخصه دیگه، خودش نوشته. ایمیل به منظور ارسال فاکتور، ایمیلتون رو وارد کنید که بعد از سفارش فاکتور برای شما ارسال بشه. تلفن همراه هم وارد کنید، برای پیگیری سفارش با شما تماس میگیرن یا اگر مشکلی بود که باهاتون در ارتباط باشن. اینجا اطلاعات اکانت رو از شما میخواد. اطلاعات اکانت جهتش نوشته که اکانت شما روی چه سیف هست یا از چه طریق ذخیره شده است. روی این کلیک میکنیم، مثلا اکانت جیمیل، روی جیمیل سیف، این جیمیل رو وارد میکنید. بعد توی این قسمت ایمیل رو وارد میکنید. مثلا من الان ایمیل خودم رو وارد میکنم، اشکان جمشیدی 1070، این ایمیل منه. رمز عبور اکانتم رو وارد میکنم، مثلا رمز اکانت من F123456. رمز عبور اکانت من مثلا این هست. نام اکانت منم اشکانه. کد بکاپ هم وارد میکنید. اگه بلد نبودید یه موقع کد بکاپ رو ارسال کنید هیچ مشکلی نداره، باهاتون تماس میگیرن و آموزش این که بهتون بگن چیکار کنید بعدشون اعلام کنید میگن. در صورتی که بلد نبودید وارد کنید اینجا رو خالی بگذارید. بعد از اینکه این مراحل و اطلاعات اکانت رو وارد کردید، میاد روی قسمت پرداخت سفارش. اینجا درگاه پرداختتون رو انتخاب میکنید که زیاد فرقی نداره، هیچ فرقی نمیکنه. ثبت سفارش رو بزنید، وارد درگاه پرداخت میشید، اطلاعات بانکیتون رو وارد میکنید و وقتی که پرداخت کردید اطلاعات اکانت رو کاملا صحیح وارد کردید، سفارش شما در سریع ترین زمان ممکن برای شما واریز میشه. در صورت هم مشکل داشته باشه با شما تماس که اینجا وارد کردید با شما تماس میگیره. کد تخفیف هم ببینید اینجا، مثلا مبلغ این سفارش 1,978,000 تومان بوده که نزدیک 100 تومان تخفیف گرفتیم و مبلغ شده 1,879,000.